از محبت خارها گل می شود و از محبت سرکه ها مل می شود. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط، با هر نژاد و قومیت و تفکر و در هر کجای این کره زیبا که زندگی می کنید. در این ویدیو می خواهم در مورد سرکه صحبت بکنم. سرکه ای که سر سفره های هفت‌سین ایرانیان قدیم قرار می گرفت و امروزه به عنوان یک اکسیر ازش یاد می کنند. خب حالا این سرکه چی هست؟ چرا اینقدر مهمه؟ چطوری تولید میشه؟ چرا سر سفره هفت‌سین‌ها سالهای سال مردم دارن ازش استفاده میکنن؟ و چرا قدمت 3000 ساله داره و به عنوان یک اکسیر ازش یاد میشه؟ به نظر شما این سرکه رو همه میتونن استفاده بکنن؟ آیا این سرکه رو میشه برای درمان خیلی از بیماری‌ها هم استفاده کرد یا فقط بایستی سر سفره‌های هفت‌سین بذاریم به عنوان یک نماد؟ و به شما هم میگم چطوری استفاده کنین، با چه موادی ترکیب کنید که دوچار مشکل هم نشید، چون بعضی ها سرکه رو که استفاده بکنن به دلیل اینکه بسیار قدرت بالایی داره و تند و تیز هست و در اصطلاح طب سینوی مزاج سردی داره، سرد مزاج ها رو ممکنه اذیت بکنه، ولی اگر با این ترفندا استفاده بکنید این یک داروی شفابخش هست و شما میتونید بیماری های متعددی رو درمان کنید. دیابت، چربی خون، گرفتگی رگ، انواع بیماری های پوستی. با من همراه باشین با یک مطالب فوق العاده جالب. طبق روالی که دارم خواص سرکه رو از موی سر شروع میکنم، میرم تا پایین و کف پا میرسم. بیماری های مختلف رو میخوام درماناشو با سرکه خدمت شما عرض کنم. سرکه رو شما اگر سرتون خارش داره یا چربی زیادی روی پوست سرتون هست، موهای خیلی چربی دارید، کافیه یک قاشق سرکه رو در یک لیوان آب حل بکنید و این رو در حمام 5 دقیقه تا 10 دقیقه رو سر قرار بدید. یا اگر شوره سر دارید میتونید به سر بزنید. حتی کسانی که در یک موقعیتای قرار میگیرن که شپش دچار میشه در سرشون، سرکه از بین برنده شپش هست که من در یک ویدیوی جداگانه در این مورد صحبت کردم، میتونید مراجعه بفرمایید. مورد بعد، سرکه و سینوس. برای کسانی که گرفتگی سینوس ها دارن و خلط پشت حلق دارن، سرکه رو میتونید بخور بدید. سرکه رو، یه قاشق سرکه رو بذارید تو آب، بذارید بجوشه و یک بخور بدید، بگیرید جلوی بینی، نفس عمیق بکشید و اجازه بدید تمام این منافذ رو باز میکنه، یعنی گرفتگی ها رو باز میکنه، حتی گرفتگی های صدا رو. کسانی که صداشون میگیره با این بخور خیلی راحت صدا باز میشه، به دلیل اینکه سینوس ها باز میشه و اثر آنتیبیوتیکی خیلی جالبی هم خواهد داشت. مورد بعد، برای کسانی که بویاییشون رو از دست میدن، حتما شاهد بودین که مثلا در اثر بیماری های مختلف، ویروس ها، بعضی ها دچار اختلال در بویایی میشن. این یک ترکیب فوق العاده است عزیزان. برای اینکه بویایی خودتون رو برگردونید کافیه که در یک 2 لیوان آب یک قاشق روغن بریزید، روغن زیتون، و یه قاشق هم سرکه تو آب وقتی که به جوش اومد اینو بخور بدید، باعث میشه که حس بویاییتون برمیگرده. برای کسانی که عفونت گلو، عفونت ناحیه حلق دارن، خلط پشت حلق دارن، فوق العاده عالی هست. کافیه که یه مقدار سرکه رو، یه قاشق سرکه رو تو یه لیوان آب بریزید، یه ذره هم نمک بهش اضافه کنید. نمک هم نزدید، خود سرکه کافیه و این رو صبح و ظهر و شب قرقره کنید. بریزید خوب، در واقع سرتون سمت راست سمت چپ بگیرید، تمام این قسمت حلق ضد عفونی بشه. یه ماده فوق‌العاده برای ضد عفونی کردن ناحیه حلق و از بین بردن سرماخوردگی و عفونت‌های موضعی. سرکه و پوست. برای پوست عزیزان بی‌نظیر سرکه، فوق‌العاده است. کسانی که به هر دلیلی خارش پوستی دارن، کسانی که اگزما دارن، کسانی که بیماری پسوریازیس دارن. من بیماری پسوریازیس رو که یک بیماری اوتوایمیون هست که سطح پوست شروع میکنه به بصورات جلدی که آزاردهنده است، تو سر، تو صورت، تو بدن میزنه، با همین سرکه درمان کردم. البته در کنارش رژیمای غذایی هم داریم، در کنارش بایستی فرد یک سری ممنوعاتی رو هم رعایت بکنه. ولی برای هر خارش پوستی که چه قارچ بود،
چه اگزما بود، چه بیماری‌های مختلف، شما سرکه رو به صورت موضعی میتونید استفاده بفرمایید. سرکه رو عزیزان در زمان‌های قدیم پیرزن‌ها و اینها من شنیده بودم که اینا میبرن تو حمام و روی کیسه میزدن، کیسه رو آغشته میکردن به سرکه و پوست خودشون رو در واقع کیسه میکردن. این باعث میشد که چین و چروک‌های پوست رو هم صاف کنه، یعنی یک اثر فوق‌العاده روی پوست داشت، هم اثر ضدعفونی کنندگی، هم برای چین و چروک‌های پوستی هم مفید بود. مورد بعدم برای قارچ‌های پوستی، قارچ پوستی رو هر جا مشاهده کردید میتونید سرکه رو بزنید. سرکه رو اگه با حنا خمیر بکنید بزنید که خیلی اثر بهتری داره. و برای قارچ‌های پوستی چه در سر چه در پا میتونید استفاده بکنید. کسانی که کف پاشون داخل کفش هست بو میده، اینو میتونید بزنید، چون یک سری قارچ‌های هست لای انگشتان پا، اینها رشد میکنن، پاشونو در آب و سرکه بذارن و بعد از یه مدتی این پا رو بشورن بعد از چند دقیقه و باعث از بین رفتن بوی بد پا هم میشه. عزیزان سرکه رو به عنوان یک ماده مفید برای قلب و عروق همه میشناسن و به خاطر اینکه کلسترول و تریگلیسیرید رو میاره پایین. و اگر شما چربی خون داشتید، این تجربه خود بنده هست و اینو میتونید چربی خون رو بیارید پایین، بشکنید چربی ها رو با همین سرکه، سرکه طبیعی منظورمون هست البته، سرکه های بازاری که الان هست، سرکه های کارخونه ای و اینها اون روند تخمیر رو اجازه نمیدن به صورت نچرال و ارگانیک طی بکنه و ما منظورمون سرکه های طبیعی هست و نه این سرکه هایی که به عنوان سرکه سفید و اینها هست، منظور ما به هیچ عنوان اونها نیست. برای پاکسازی قلب و عروق ازش ما استفاده میکنیم و این رو به عنوان یک نسخه مجرب خدمت شما میگم. اگه چربی خونتون هر عددی بود، بالای 200 که باشه غیر طبیعی هست، چربی خونتون اگر بالا بود، شما کافیه که روزی چند قاشق سرکه رو در آب بریزید میل کنید. مثلا اگر چربیتون خیلی بالا بود میتونید روزی 4-5 لیوان آب میل کنید، در هر لیوان یک قاشق سرکه بریزید، سرکه سیب، سرکه طبیعی سیب، این برای چربی خون بسیار مفیدتر هست. و فقط اینو بدونید، سرکه به عنوان یک داروی خوب برای کبد چرب حتی استفاده میشه، برای دفع سنگ کیسه صفرا من استفاده میکنم ازش. البته سرکه رو در ترکیباتی که میگنجونم خدمت شما عرض خواهم کرد. و سرکه به عنوان یک ماده ضدعفونی کننده بسیار قوی حتی برای سبزیجات و میکروارگانیسم های مضر رو در واقع از بین میبره، حتی انگل ها رو. بنابراین شما میتونید به عنوان یک ماده پاکسازی کننده سبزیجات استفاده کنید و برای پاکسازی کردن سبزی هیچ وقت سراغ این مواد شوینده‌ای که حالت کف میکنه و شامپو مانند هست اینها نرید و اینها داخل بافت سبزی میره و اثر مضری برای بدن داره. من تشکر میکنم از همه شماها که کامنت های پرمهر و محبتی میدید، اسم شهراتون رو میدید از سر تا سر این کره زیبا و این باعث میشه یوتیوب اینو به آدم های بیشتری نشون بده و همه استفاده بکنن از این مزایای این روش های ارگانیک و طبیعی که 18 سال کار تحقیقاتی رو شده روش و بنده خودم کار کردم، نه اومدم تئوری از یه جایی کپی کنم و مطالب رو خدمت شما بگم. خیر، ممنونم از کامنت های پر مهر و محبت شما. یکی از کاربردهای سرکه عزیزان برطرف کردن عفونت زنان هست. عفونت های خانم ها که خیلی آزاردهنده هست و ممکنه آنتیبیوتیک های مختلف استفاده بکنن، بوی بدی داشته باشه، اینو شما میتونید با همین روش برطرف کنید. کافیه 4 لیتر آب رو بریزید داخل یک تشتی، یه لیوان سرکه بریزید و بذارید فرد یه ربع داخلش بشینه و در حمام این کار انجام بده. چند بار که این کار انجام بده، عفونت های زنانه رو هم بهبود خواهد داد. خب حالا این سرکه رو که این همه تند و تیز هست و خوردنش واقعا سخت هست برای خیلی ها، چطوری میل بکنیم؟ ببینید عزیزان، سرکه رو شما به روش های مختلف میتونید در برنامه غذایی و رژیماتون داشته باشید و از خواصش استفاده بفرمایید. اول از همه ترکیب سرکه و شیره هست. سرکه رو با شیره میتونید به نسبت های مختلفی که خودتون تمایل داشته باشید، مثلا 5 واحد شیره 1 واحد سرکه، حالا میتونید تغییرش بدید، بقیه‌اش هم آب میریزید حل میکنید. و این ترکیب به عنوان یک نوشیدنی گوارا
فوق العاده برای گوارش عالی هست، میتونید استفاده بکنید. بعضیا دوست دارن تو این ترکیب یه مقدار ربع انار اضافه میکنن و واقعا تبدیل میشه به یک نوشابه طبیعی که چون سرکه داره و سرکش اگر سرکه مونده ای باشه حالت گاز هم داره، یعنی یک حالت تند و تیزی داره که اون حس رو، حس نوشابه گازدار رو هم حتی القا میکنه. روش بعدی برای استفاده از سرکه ترکیب سرکه انگبین هست که یک ماده فوق‌العاده است عزیزان. در اکثر بیماری‌ها این سرکه انگبین ازش به عنوان یک دارو استفاده میشه. شما میتونید سرکه رو یک واحد، عرق نعنا دو واحد و عسل یک یا دو واحد، این رو با هم مخلوط بکنید، مثلا یک قاشق دو قاشق دو قاشق در یک لیوان آب حل کنید استفاده بکنید. حالا بعضیا میان میجوشونن و اینها، اونم هست، ولی شما به همین روش ساده سرکه یک قاشق، عرق نعنا و عسل میشه سرکه انگبین. این رو شبها استفاده بکنید، برای بهبود کیفیت خواب فوق العاده عالی هست و یک آرام بخش خیلی خوب هست برای کسانی که پرخاشگرن، کسانی که عصبی هستن. امتحان بفرمایید، فوق العاده است برای بچه‌هایی که عصبی ان، بیقرارن. ولی سرکه انگبین به عنوان یک ماده مؤثر برای کبد، برای کیسه صفرا، سنگ کیسه صفرا، من خودم دائم در نسخه هم هست و میدم، سنگ کیسه صفرا رو پودر میکنه و دفع میکنه، یکی از اون داروهای مهم هست. و کسانی که میخوان از این شربت استفاده بکنن، این رو میتونین با کاهو استفاده بکنید شبها قبل از خواب، با یه مقدار کاهو اگر میل بکنید. البته سرکه شیره هم خوبه، اینم خوبه. به عنوان یک خواب‌آور فوق‌العاده هست، یعنی یک خواب بسیار راحتی به شما میده. کسانی که بدخوابی دارن امتحان بکنن، خیلی جالبه. این ترکیب از آن کمک میکنه به گوارش شما و هضم غذای شما رو در واقع بهبود میده. کسانی که غذا سر دلشون میمونه و حس سنگینی دارن بعد از خوردن غذا، با این شربت سرکه انگبین یا سرکه شیره اون مسئله برطرف میشه و کمک میکنه به بهبود هضم. برای پوست زیبا، اگه میخواین زیبایی پوست داشته باشید، حتما بایستی روده خوبی داشته باشید و برای روده خوب نیاز داریم به باکتری های مناسب. و در این دوره زمانی که ما آنتی بیوتیک زیاد مصرف میکنیم یا آب کلوردار زیاد استفاده میکنیم یا همون مواد ضد عفونی کننده که میذارن تو آب ها، باعث میشه که باکتری های مفید روده ما خیلی کم میشه و اون باکتری ها نیاز هست برای بدن ما، برای اعصاب، مغز، پوست، حتی برای مسائل جنسی. و وقتی شما این ترکیبات رو استفاده میکنید، در واقع دارید یک سری مخمرهای مفید رو میبرید به کمک اون میکروارگانیسم های محیط روده و ساخت اون مواد در روده که اتفاق میفته، مغز شما بهتر کار میکنه، پوست شما شفافتر میشه. این شربت ها رو میتونید بعد از غذاهای مختلف استفاده کنید، خصوصا غذاهای چرب. در تحقیقاتی که انجام دادن، عزیزان دیدن که این ماده، یعنی سرکه، برای کاهش چربی و افزایش حساسیت به انسولین خیلی مهمه. یکی از چیزهایی که برای دیابتی ها من خیلی توصیه میکنم همین شربت های هستش که داخلش سرکه طبیعی و ارگانیک باشه. و مورد بعد، این شربت ها برای افزایش متابولیسم خوبه عزیزان. متابولیسم که بره بالا، شما کاهش وزن رو خواهید داشت، یعنی تنظیم میشه بدنتون و دیگه دچار اضافه وزن، دچار چاقی دور شکم نمیشید. یکی از اون نسخه های فوق العاده عالی هست. کسانی که میخوان چربی های دور شکمشون کم بشه، بهتره که از این شربت سرکه انگبین استفاده بکنن یا سرکه شیره. سرکه رو به تنهایی اگه بخوام بخورن ممکنه اذیت بشن. عزیزانی که کبد چرب دارن، اینو بدونید یکی از بهترین داروهای شما همین استفاده از سرکه انگبین هست. سرکه عزیزان قدرت نفوذ بسیار بسیار بالایی داره. کسانی که سرکه انگبین رو به مدت 40 شب استفاده میکنن، کبد چربشون حداقل 1 گرید میاد پایین. اینو خیلی ما تست کردیم. به راحتی میتونید استفاده کنید با ماده ارزان در دسترس و خودتون رو در معرض داروهای شیمیایی مختلف هرچی میتونید کمتر قرار بدید تا سالمتر باشید و از عوارضش در امان باشید. البته به شرطی که لایف استایلتون درست کنید، رژیم های غذاییتون هم اصلاح کنید. ترکیب بعدی که شما میتونید از سرکه استفاده بکنید عزیزان، سرکه هست به علاوه روغن زیتون، به علاوه عسل. این ماده رو اسم گذاشتن اکسیر جوانی و یک نسبتی رو بهش بدید، یک قاشق سرکه، دو قاشق روغن زیتون، دو قاشق عسل. بعضیا حتی نون میزنن داخلش میخورن به عنوان یک ماده مفرح.
اسمش رو گذاشتن مصفای خون، حتی بهش میگن مصفای خون. البته شربت هایی که داخل سرکه هست رو خیلی ها بهش میگن مصفای خون، یعنی صفا دهنده، یعنی جلا دهنده در واقع اون خون، که شما میتونید برای کسانی که غلظت خون دارن و تیرگی صورت، تیرگی لب دارن، کسانی که مواد مخدر استفاده کردن، خونشون غلیظ هست، یکی از اون بهترین پاکسازی کننده های خون همین شربت ها هست، شربت سرکه انگبین، شربت سرکه شیره و این اکسیر جوانی که ترکیب سرکه، روغن زیتون و عسل هست. اینو کافیه که شما یه مدتی مداوم پشت سر هم مصرف بکنید، چون سرکه با عسل و روغن زیتون مخلوط میشه، اون مزاجش هم متعادل میشه و حس خوبی هم داره، یعنی خوردنش هم خیلی جالبه. جالب بدونید برای پوست هم فوق العاده عالیه، کسانی که میخوان پوستشون دچار چین و چروک نشه، این ترکیب ترکیب فوق العاده ای هست. این ترکیب اکسیر جوانی رو عزیزان اگر شبی یکی دو قاشق مصرف بکنید یا چند قاشق، حالا بسته به اون مزاجتون داره، نسبت روغن زیتون و عسلش رو میتونید یه مقدار تغییر بدید. این رو اگر 40 روز استفاده بکنید، لکه‌های قهوه‌ای روی پوستتون هم کم رنگ میشه و به مرور از بین خواهد رفت. تست بفرمایید، فوق العاده جواب جالبی خواهد داد به شما. ترکیب بعدی که فوق العاده است و همه شما حتما میل کردید، ترکیب سیر ترشی هست. سیر ترشی که البته خودتون بندازید اون ترشی رو، اثر بسیار بهتری داره. سیر هم یکی از اون موادی هستش که سر سفره هفت سین شما حتما وجود داره در عید نوروز، نوروز باستان. این هم یک ماده جادویی هست که ویدیوی مربوطه ما در مورد سیر گذاشتیم، دوست داشتین میتونید ببینید. عزیزان در مورد سیر ترشی نحوه ساختش رو برید سرچ بکنید، تو خونتون از همین سرکه طبیعی سیر ترشی بندازید، بذارید برای هرچی بیشتر بمونه بهتر. حتی بعضی ها اعتقاد دارن بعد از 7 سال این دیگه ترکیب شده به یک مواد فوق‌العاده، یک داروی مؤثر. یک ماده‌ای هست ارگانو گوگرد، ترکیبات گوگردی که در سیر هست با سرکه ترکیب میشه و اثرات فوق‌العاده‌ای داره. یکی از اون اثرات عزیزان از بین برنده تومورهای مغزی هست. اثر بعدی سیر ترشی طبیعی شیمی درمانی ریه هست و تحقیق کردن دیدن که روی ریه چقدر عالی جواب میده. من خودم کسانی که مشکلات ریوی دارن، خلط ریه دارن، عفونت‌های کهنه ریه دارن، مزمن شده برونشیت دارن و بیماری‌های ریه، آسم دارن، این رو وقتی که سیر ترشی طبیعی، اون چیزایی که در بازار هست، سیرهایی که سیاه میشه، اونا رو میجوشونن که رنگش سیاه میشه، نه، اون چیزی که بذارید اون عملیات تخمیر به مرور روش انجام بشه، این یه داروی فوق‌العاده میشه برای ریه. برای بیماری‌های التهاب مفصل فوق‌العاده است سیر ترشی مونده استفاده بکنید. من تجربه کردم روی کسانی که سنشون بالای 70 سال هست، حتی برای کاهش درد مفصل فوق‌العاده عالی بوده. در انتهای ویدیو میخوام ملاحظاتی رو از سرکه بگم. کسانی که مفصل دردن، زانو دردن، سرکه رو به تنهایی بخورن زانو دردشون تشدید میشه. کسانی که مشکلات اعصاب، مغز و اعصاب دارن، سرکه به تنهایی براشون خوب نیست، مضره. عزیزان حتی بوی سرکه هم روی مغز تأثیر میذاره. کسانی که فراموشی دارن یا کسانی که آلزایمر دارن یا علائمی اینچنینی دارن، اینها براشون سرکه خوب نیست و سرکه رو بایستی در مخلوط با مواد دیگه‌ای که در این ویدیو توضیح دادم استفاده بکنن. و کسانی که مشکلات معده دارن، اینها هم سرکه رو خالی استفاده بکنن، سرکه رو بایستی ترکیبی استفاده کنم با مواد دیگه که در این ویدیو خدمت شما عزیزان گفتم. و نحوه درست کردن سرکه رو میتونید در چنلمون در تلگرام، چنل دکتر جاوید، مشاهده بفرمایید. کامل اونجا دستورالعمل‌ها رو میذاریم، لینکش در دیسکریپشن هست، میتونید ورود کنید و عضو بشید در چنل تلگراممون. عزیزان این ویدیو رو میتونید شیر بکنید برای دوستانتون و عزیزانتون که بدونن چرا سرکه رو سر سفره هفت سینشون قرار میدن. امیدوارم که این ویدیو براتون خوب بوده باشه و ممنونم از کامنت های پرمهر شما و ممنونم از اینکه با من همراه بودین. خدا نگهدار.